I've been selfish, I've been cruel at times, hard to work with, and ungrateful, but so many of you in this room have given me a second chance. And I think that's when we're at our best, when we support each other, not when we cancel each other out for past mistakes, but when we help each other to grow, when we educate each other, when we guide each other towards redemption. That is the best of humanity. شاید اگه از زندگی این هنرپیشه یک فیلم ساخته میشد، اون فیلم جوایز زیادی میبرد و تماشاگران با دیدنش اشک میریختن. واکین فینیکس زندگی سخت و دردناکی رو تجربه کرد و تمام رنج‌هایی که کشیده در بازی‌های این هنرپیشه کاملا به چشم میاد. خانواده فینیکس زندگی فقیرانه‌ای داشتن و شبها مجبور بودن در یک موتل ارزون قیمت یا در ماشین بخوابن. واکین در سن 19 سالگی برادر بزرگترش ریور فینیکس رو که رابطه عمیقی با هم داشتن از دست داد و تحمل این تراژدی براش غیر قابل تحمل بود. اما این اتفاقات تلخ مانعی بر سر راه واکین فینیکس نشد و از این سختی ها در بازیگریش بهره برد. این هنرپیشه امریکایی علاقه به شبکه‌های اجتماعی نداره و ترجیح میده به جای عکس انداختن با طرفدارانش کمی با اونها صحبت کنه. واکین که معمولا نقش شخصیت‌های پیچیده رو بازی میکنه، با اجراهای جنون‌آمیزش تماشاگران رو میخکوب میکنه. علت اینکه واکین فینیکس ناگهان تصمیم گرفت از بازیگری بازنشسته بشه چی بود؟ چه اتفاقی افتاد که با رابرت دنیرو در فیلم جوکر درگیری پیدا کرد و چجوری تونست اعتیاد به الکل رو ترک بکنه؟ سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره وارد زندگی عجیب و غریب آقای واکین فینیکس بشیم. یه نکته‌ای که درباره این بازیگر وجود داره اینه که اسم کوچیکش رو خیلی ها واکین صدا میکنن، خیلی هم خواکین صدا میکنن، ولی بر اساس اون تحقیقاتی که من کردم تعداد افرادی که واکین صداش میکنن بیشتره. حالا به نظر شما کدوم یکی از این اسمها درست داره، واکین یا خواکین؟ حتما این ویدیو رو لایک بکنید، کانال خودتون رو سابسکرایب بکنید، زنگوله بغلش هم بزنید. بریم ویدیو رو شروع کنیم. واکین رافل باتم در سال 1974 در شهر سان خوان در پایتخت پورتوریکو در یک خانواده آمریکایی به دنیا آمد. آرلین مادر اون یک یهودی بود که در نیویورک بزرگ شد. اون به کالیفرنیا مهاجرت کرد و در این سفر با جان باتم آشنا شد. پدر و مادر فینیکس شغل‌های عجیب و غریبی رو امتحان کردند و در نهایت در یک مزرعه ساکن شدند. آرلین و جان در اونجا با هم ازدواج کردند و به دنبال کار بودند. در اون دوران آرلین اولین فرزندش رو باردار بود و جان به باغبونی مشغول بود. مادر واکین با اینکه باردار بود در کاشت سیب زمینی و نعنا هم کمک می‌کرد. اولین پسر اونها ریور در سال 1970 به دنیا اومد. بعد از مدت این زوج دوباره نقل مکان کردند و به تگزاس رفتن و به یک گروه مذهبی ملحق شدن و شروع به مسافرت به امریکای جنوبی کردند. در سال 1974 واکین به دنیا اومد و خانواده اون در سال 1977 از اون گروه مذهبی جدا شدند و توسط کشتی باری از ونزوئلا به آمریکا برگشتن. البته این زوج صاحب 3 فرزند دیگه هم بودن. لیبرتی و رین که دختر آرلین و جان بودن و جودین فرزند همسر قبلی جان بود. این هنرپیشه یک جای زخم بالای لب‌هاش وجود داره، اما جالب بدونید که این زخم در اثر عمل جراحی یا بیماری نبوده و با این زخم به دنیا اومده. ریور و رین شروع به آواز خوندن به زبون اسپانیایی کردن تا بتونن به پدر و مادرشون کمک کنن. این خانواده با یک مبلغ دینی به نام پدر وود آشنا شدن و اون توانایی این بچه ها رو دید و اجازه داد در مراسم یکشنبه ها آواز بخونن. فرزندان خانواده فینیکس از طرف پدر و مادرشون خیلی حمایت می شدن و آزادانه اختیار داشتن که هر کاری رو که دوست دارن انجام بدن. واکین در مصاحبه گفته بود ما پول نداشتیم، اما در چیزهای دیگه ثروتمند بودیم. جالب بدونی در زمان برگشت این خانواده در کشتی، وقتی واکین میدید که ماهیگیران کشتی چجوری ماهی صید میکنن و ماهی ها چه عذابی میکشن، از خانوادهش خواست که دیگه حیوانات رو نخورن و پدرش با این درخواست موافقت کرد و این خانواده همگی گیاهخوار شدن.
و حتی بعدها محصولات لبنی رو هم کنار گذاشتن. البته واکین همچنان به قولش وفاداره و گوشت حیوانات و شیر اونها رو نمیخوره. در نهایت در سال 1978 اونها به فلوریدا رسیدن تا زندگی جدیدی رو در آمریکا شروع کنن و با والدین مادرشون آرلین که به اونجا نقل مکان کرده بودن دیدن کردن. اونها نام خانوادگیشون رو به فینیکس به معنای ققنوس تغییر دادن که نماد پرنده افسانه‌ای هستش که از خاکستر خودش دوباره متولد میشه. در همین زمان بود که واکین دوست داشت اون رو مثل خواهران و برادرش که نامشون مربوط به طبیعت بود، لیف به معنای برگ صدا بزنن، تا اینکه در سن 15 سالگی دوباره اسمش رو به واکین تغییر داد. پدر اونها به شغل باغبونی مشغول شد و مادر اونها آخرین فرزندشون که یک دختر بود رو به دنیا آورد و اسمش رو سامر گذاشت. زندگی اونها خیلی داشت خوب پیش میرفت تا اینکه در سال 1979 پدرشون جان به دلیل یک آسیب قدیمی در ستون فقراتش نتونست کارش رو ادامه بده و همه خانواده به این فکر میکردن که حالا باید چی کار بکنیم. استعداد این برادر و خواهرها هم به جایی نرسیده بود و فلوریدا جایی نبود که اونها بتونن توش پیشرفت کنن و تصمیم گرفتن به هالیوود برن. آرلین مادر خانواده دوستی رو میشناخت که در برنامه تلویزیونی لاورن و شرلی بازی میکرد. دوست مادرشون اطلاعات این بچه‌ها رو به یکی از کارمندان پارامونت داد و این خانواده به هالیوود نزدیک شدن. فینیکس ها مجبور بودن در موتل‌های ارزون قیمت یا در ماشین بخوابن. بعد از اینکه ماجرای دوست مادرشون به نتیجه‌ای نرسید، آرلین تصمیم گرفت شغلی در صنعت فیلم پیدا کنه تا به افراد تاثیرگذار در این صنعت نزدیکتر بشه. اون به عنوان یک دستیار شخصی کارگردان انتخاب شد و با یکی از عوامل هالیوود در زمینه بازیگری کودکان با نام آیریس برتون آشنا شد. آیریس فرزندان خانواده فینیکس رو زیر پر و بال خودش گرفت و هر 5 نفر اونها رو در زمینه بازیگری، تبلیغات و برنامه‌های تلویزیونی به کار گرفت. در سال اول اونها پیشرفت‌های زیادی رو احساس نکردند و تمام امیدشون به ریور فینیکس بود، اما هیچ نقشی وجود نداشت که این پسر بتونه خودشو ثابت کنه. سرانجام زندگی به اونها لبخند زد و ریور فینیکس نقشی در سریال 7 عروس برای 7 برادر به دست آورد. این یک معجزه بود و این خانواده به خونه‌ای 3 خوابه در کالیفرنیا نقل مکان کردند. جالب بدونید در همون روزهای اول فیلمبرداری از ریور خواسته شد تا یک کمربند چرمی بپوشه، اما اون به خاطر اینکه اون کمربند از پوست حیوانات درست شده بود این کار رو انجام نداد و عوامل فیلم قبول کردن به جای کمربند از یک طناب استفاده بکنه. در زمان فیلمبرداری یکی از قسمت‌های این سریال تهیه کنندگان برای نقش‌های کوچیکی نیاز به 2 کودک داشتن و اونها تصمیم گرفتن از واکین و لیبرتی که همیشه سر صحنه این سریال بودن استفاده بکنن. بنابراین واکین فینیکس اولین نقش خودش رو در قسمت آواز کریسمس در سریال 7 عروس برای 7 برادر به دست آورد. ریور فینیکس محبوبیت بیشتری به دست آورد و نقش‌های دیگه‌ای هم بهش پیشنهاد شد و خانواده اونها دیگه مجبور نبودن از گرسنگی رنج بکشن. واکین در اون دوران هنوز مطمئن نبود که آیا بازیگری رو به عنوان حرفش انتخاب کنه یا نه. اون بیشتر به سرودن شعر علاقه داشت. این بازیگر به درس و مدرسه هم علاقه‌ای نداشت و اون رو نصف کاره رها کرد. واکین و ریور در سال 1984 در برنامه ویژه بعد مدرسه ABC به نقش آفرینی پرداختند که در مدارس آمریکا بسیار محبوب شد و این برادرها نامزد جوایز فیلم جوانان شدند. واکین در مصاحبه‌ای گفت ما مثل یک تیم بودیم و همیشه از همدیگه حمایت می‌کردیم و هیچ رقابتی بین ما وجود نداشت. واکین فینیکس سعی میکرد قدم به قدم مهارت‌های بازیگریش رو افزایش بده و در سال 1984 این بازیگر در مجموعه‌های تلویزیونی پسر پاییز، آبی‌های هیل استریت، قتل او نوشت به ایفای نقش پرداخت. فیلم کمپ فضایی اولین فعالیت فینیکس در سینما بود که این فیلم در سال 1986 اکران شد. اون نقش پسری رو داشت که برای یادگیری برنامه فضایی ناسا به مرکز فضایی کندی میره. نکته جالب اینجا بود که واکین در زمان ساخت این فیلم بیشتر به فکر غذا بود تا فیلم برداری.
در سال 1986 این بازیگر در مجموعه آلفرد هیچکاک تقدیم می‌کند در اپیزود یک پایان خوش بازی کرد. اما اولین نقش اصلی فینیکس در فیلم روس‌ها در سال 1987 بود که درباره گروهی از بچه‌هایی بود که در جنگ سرد با یک سرباز روسی دوست میشن. Oh, great, Adam. What do you want to do? Get him a job at the gas station? Or should we keep him in the backyard? I know what we could do. We could sell some tickets. Come see the Russian spy. فرزندان خانواده فینیکس روز به روز پیشرفت می‌کردند و یک معلم هفته چند بار به اونها سر می‌زد تا وضعیت درسی اونها رو بررسی می‌کنه. در سال 1989 واکین در درام کمدی پدر و مادری ظاهر شد و نقش یک پسر گوشه‌گیر رو بر عهده گرفت. منتقدان بازی فینیکس رو تحسین کردن و اون نامزد دریافت جایزه هنرمند جوان شد. جالب بدونید دیکاپریو بعدها در سریالی که بر اساس این فیلم ساخته شده بود بازی کرد و برای این نقش بازی واکین رو مورد بررسی قرار داد. Gary, listen to me. How could you break my law? I came in here because I was afraid you were on drugs. Why would you think that? Because of what you did to your father's office. پس از گذشت زمان این بازیگر جوان احساس کرد فیلمنامه‌هایی که دریافت میکنه جذابیت ندارن و ناگهان دیگه هیچ فیلمنامه‌ای براش فرستاده نشد و اون تصمیم گرفت کمی استراحت کنه. اون پیش پدرش رفت که به خاطر خستگی از هالیوود به کاستاریکا سفر کرده بود. اونها با هم به مکزیک رفتن. جان پدر واکین در کاستاریکا موند و یک رستوران گیاهخواری افتتاح کرد. اما این هنرپیشه به امریکا برگشت و برادرش ریور بهش پیشنهاد کرد که اسمش رو که تا اون زمان لیف بود رو به واکین تغییر بده. در زمانی که واکین 15 ساله بود و از بازیگری ناامید بود، برادرش ریور از سر کار به خونه میاد و اون رو مجبور کرد که فیلم گاو خشمگین رو تماشا کنه و فردا صبح دوباره اون رو از خواب بیدار کرد و مجبورش کرد دوباره اون رو تماشا کنه و به واکین میگه تو دوباره بازیگری رو شروع میکنی. اما خود ریور فینیکس از مسیر درست خارج شد و به مواد مخدر اعتیاد پیدا کرد. در سال 1993 3 روز پس از تولد 19 سالگی واکین، برادر بزرگترش ریور فینیکس در یکی از کلاب‌های معروف هالیوود با نام وایپر روم که متعلق به جانی دپ بود، بر اثر مصرف بیش از حد هروئین و کوکائین در سن 23 سالگی درگذشت. واکین و خواهرش رین که همراه ریور در کلاب بودن، در ابتدا سعی کردن اون رو به بیرون کلاب ببرن تا هوای تازه بخوره. اما حال اون بهتر نشد و با اورژانس تماس گرفتن، اما دیگه دیر شده بود. در مراسم خاکسپاری ستاره‌های زیادی از سینما حضور داشتند. مرگ ریور ضربه سنگینی برای خانواده محسوب میشد. جالب بدونید کیانو ریوز دوست صمیمی ریور فینیکس بود و مرگ ریور تأثیر منفی روی کیانو گذاشت. واکین 1 سال طول کشید تا بتونه خودش رو پیدا بکنه و همچنان اگر کسی در مصاحبه‌ای درباره برادرش ریور ازش سوالی بکنه اون مصاحبه رو ترک میکنه. واکین در مصاحبه‌ای گفته بود من و ریور درباره دوران پیریمون با هم صحبت میکردیم، ولی حالا ریور از دست رفته و ای کاش میتونستم با اون صحبت کنم. برای مدتی پاپاراتزی ها دست از سر خانواده فینیکس بر نمی داشتن و عکس ریور روی مجلات بود و خانواده فینیکس برای خلاص شدن از شر روزنامه نگاران مزاحم به کاستاریکا پیش پدرشون رفتن. این بازیگر گفته بود احساس میکنم در هر فیلمی که بازی میکنم یک ارتباطی با ریور داره. همه خانواده حضور و راهنمایی اون رو در زندگی به شکل‌های مختلف احساس میکردیم. واکین فینیکس که به سختی با مرگ برادرش کنار اومده بود به سینما برگشت. اون به مدت 2 سال فیلمنامه هایی که براش فرستاده بودن رو مرور کرد، اما میلی به خوندن اونها نداشت. ولی همه چیز در سال 1995 تغییر کرد و واکین با نیکول کیدمن همبازی شد و در فیلم به خاطرش مردن نقش یک جوون آشفته رو بازی کرد که توسط یک زن اغوا میشه تا مرتکب یک جنایت بشه. When I was standing in the hall with a gun, I was trying to keep from being too nervous by thinking about Mrs. Meadow.
and how we'd be together for the rest of our lives. جالب بدونید کیس افلک هم در این فیلم بازی میکرد و سر صحنه این فیلم با خواهر واکین یعنی سامر آشنا شدن و با هم ازدواج کردن. به خاطرش مردن در جشنواره کن به نمایش در اومد و موفقیت مالی زیادی داشت و بازی فینیکس جوون مورد ستایش قرار گرفت. بعد از این فیلم بود که رسانه‌ها شروع به مقایسه ریور و واکین کردن که کدومشون بازیگر بهتریه و کدومشون زیباتره. واکین فینیکس حدود 18 ماه بیکار بود و نقش‌های تکراری که بهش پیشنهاد میشد و رد میکرد. در اون دوران واکین در نیویورک زندگی میکرد و با دختری به نام اکلیسیا وارد رابطه شد. اما این رابطه زیاد طول نکشید. اون خیلی زود با لیو تایلر آشنا شد که یکی از لحظات تعیین کننده زندگی اون بود. در سال 1997 اون در فیلم اختراع ابدها نقش یک پسر فقیر اما عاشق رو بازی کرد. همبازی اون در این فیلم لیو تایلر بود و جرقه‌ای بین اونها ایجاد شد، اما اونها در صحنه فیلمبرداری جوری وانمود میکردن که انگار هیچ ارتباطی بین اونها وجود نداره. فیلم اختراع ابدها در گیشه شکست خورد ولی تمام توجهات به سمت این زوج معطوف شد و تایلر و فینیکس در جاهای عمومی دیده شدن و زندگی عاشقانه اونها مورد توجه قرار گرفت. در سال 1997 در فیلم دور برگردون واکین نقش یک جوان دردسرساز رو داشت و با شامپن همبازی شد. شامپن یه جورایی مربی بازیگری واکین فینیکس شد و از اون حمایت میکرد. در سال 1998 اون در فیلم کبوترهای سفالی نقش مرد جوانی رو داشت که با یک قاتل زنجیره‌ای دوست میشه. در سال 1999 واکین در فیلم 8 میلیمتری با نیکولاس کیج همبازی شد و نقش یک فروشنده فیلم‌های بزرگسالان رو بر عهده گرفت و این فیلم در گیشه موفق بود. فینیکس در این دوره بیشتر به خاطر بازی در نقش‌های مکمل و شخصیت‌هایی که درگیری‌های روحی روانی دارن شناخته می‌شد و همیشه هم بازی اون مورد استقبال قرار می‌گرفت. در سال 1999 فیلمنامه حماسی و تاریخی گلادیاتور به دست فینیکس رسید. پس از خوندن 5 صفحه اول فیلمنامه اون متوجه شد که این پروژه محکوم به موفقیته. کارگردان فیلم ریدلی اسکات بود و راسل کرو برای نقش اصلی انتخاب شده بود و ریدلی اسکات برای نقش کومودوس فینیکس رو در نظر داشت ولی استودیو در مورد واکین مطمئن نبودن. With this young man, he insists you are Hector reborn. What's it Hercules? Why doesn't the hero reveal himself and tell us all your real name? اونها در ابتدا جود لاو رو برای این نقش در نظر داشتن، اما وقتی پای کمپانی دریم ورکس به این پروژه باز شد، استیون اسپیلبرگ که یکی از بنیانگذاران این کمپانی بود حرف آخر رو زد و سرانجام فینیکس برای نقش کومودوس انتخاب شد. واکین فینیکس بعد از شروع فیلمبرداری تازه متوجه شد که گلادیاتور پروژه بزرگیه. اون درباره ریدلی اسکات کارگردان این فیلم گفته بود: ریدلی اسکات فوق‌العاده است. من هرگز با کسی مثل اون کار نکردم و خیلی چیزها ازش یاد گرفتم. اون خیلی آدم صبوریه. واکین در ابتدا شروع به ساختن بدنی عضلانی کرد ولی اون کم کم متوجه شد که این امپراتور با بقیه امپراتورها تفاوت‌های زیادی داره و دست از ورزش کردن برداشت. این فیلم علاوه بر سود زیاد منتقدین رو هم شگفت زده کرد و با فروش جهانی 475 میلیون دلار یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های سال 2000 بود. بسیاری از منتقدان در سراسر جهان این فیلم رو شاهکار می‌دونستند و بازی فینیکس رو تحسین کردند و گلادیاتور تونست جایزه اسکار بهترین فیلم رو به دست بیاره. فینیکس برای بازی در نقش کومودوس اولین نامزدی اسکار، گلدن گلوب و بفتا در بخش بهترین بازیگر نقش مکمل رو به دست آورد. در همین سال 2000 فیلم جنایی محوطه اکران شد که 2 سال قبل فیلم برداری شده بود، اما بعضی صحنه‌ها همزمان با ساخت فیلم گلادیاتور فیلم برداری شد. واکین در فیلم محوطه با مارک والبرگ همبازی شد و با اینکه این اصلا نتونست فروش خوبی داشته باشه اما منتقدان رو راضی نگه داشت. خیلی ها عملکرد فینیکس به عنوان یک شخصیت شرور رو بسیار باورپذیر می‌دونستن. واکین فینیکس واقعا دوست داشت وارد نقش‌ها بشه تا بتونه خودش رو کاملا در شخصیت‌ها غوطه‌ور کنه. سومین فیلم واکین در سال 2000 قلمپرها بود و در کنار کیت وینسلت به نقش آفرینی پرداخت. در این فیلم واکین نقش کشیش رو بر عهده داشت و این نقش براش خیلی جالب بود. Don't flatter yourself, Marquis. You're not the Antichrist. You're nothing but a malcontent who knows how to spell.
فیلمبرداری این سه فیلم در سال 2000 به طور همزمان انجام میشد و اون از نظر جسمی و روانی بسیار خسته بود و خانواده‌اش میترسیدن که شبیه برادرش ریور اتفاق بدی براش بیفته. بنابراین خواهرانش و مادرش تمام تلاش خودشون رو در حمایت از فینیکس در طول فیلمبرداری انجام دادن. بعد از پایان این پروژه ها آقای واکین فینیکس احساس نابودی میکرد و در مصاحبه گفته بود که بعد از پایان کار به خونه پیش مادرم رفتم و به مدت 6 هفته روی تختم بودم و هیچ کاری انجام نمیدادم. در این دوران واکین و لیف تایلر از هم جدا شده بودند و واکین اعتقاد داشت اونها همدیگر رو تصادفی ملاقات نکرده بودند و برای زمانی که با هم گذرونده بودند تشکر کرد و این دو هنوز دوستان خوبی برای هم هستند. واکین با ستاره دیگه‌ای به نام آملیا وارنر آشنا شد که رابطه این زوج باز هم خیلی طولانی نبود. در سال 2001 فینیکس در فیلم کمدی سربازان بوفالو نقش کلاهبردار رو داشت و برای اینکه به خاطر سرقت ماشین به زندان نره وارد ارتش میشه. در این فیلم فینیکس با همبازیش آنا پگوین وارد رابطه شد اما باز هم این رابطه دوامی نداشت. از دیگر موفقیت‌های فینیکس در این دوره میشه به بازی در فیلم مهیج نشانه ها به کارگردانی ام نایت شیامالان اشاره کرد. در این فیلم فینیکس با مل گیبسون هم بازی شد و نقش بازیکن لیگ بیسبال رو بازی میکنه که همراه برادرش حمله فضایی ها به زمین رو کشف میکنن. منتقدان عملکرد واکین فینیکس رو ستایش کردند و این فیلم موفقیت تجاری به دست آورد و تونست 408 میلیون دلار در سینماها فروش کنه. در این زمان دوست دختر واکین یک مدل به نام توپاز پیج گرین بود. اون خوشحال بود که دوست دخترش اهل صنعت فیلم نیست چون داشتن رابطه با زنان هالیوودی مزایا و معایب خاص خودش رو داشت. در سال 2003 این هنرپیشه در فیلم همه چیز درباره عشق است رو بازی کرد و همچنین در انیمیشن برادر خرس به صدا پیشگی پرداخت. در سال 2004 واکین دوباره با ام نایت شیامالان همکاری کرد و در فیلم روستا به ایفای نقش پرداخت. نظر منتقدان نسبت به این فیلم متفاوت بود و بعضی‌ها هم اون رو یکی از بهترین فیلم‌های شیامالان می‌دونستند. فیلم روستا با بودجه 60 میلیون دلاریش تونست 256 میلیون دلار فروش کنه. دومین فیلم فینیکس در سال 2004 نردبان 49 بود که با جان تراولتا همبازی شد و نقش یک مأمور آتش‌نشانی رو بر عهده گرفت. فینیکس برای آماده شدن برای این نقش 6 هفته رو در آکادمی آتش‌نشانی بالتیمور تحصیل کرد و کتاب‌های درسی خوند و روانشناسی این شغل رو مطالعه کرد و یاد گرفت که آتش‌های واقعی رو خاموش کنه. این فیلم علیرغم نقدهای متفاوت نزدیک به 102 میلیون دلار در گیشه فروش کرد. آخرین فیلم اون در سال 2004 هتل رواندا بود که نقش یک خبرنگار ماجراجو رو به تصویر کشید. با اینکه فروش این فیلم در حد متوسط بود ولی منتقدان اون رو تحسین کردن و فینیکس نامزد جایزه انجمن بازیگران فیلم شد. در سال 2005 فینیکس نقش جانی کش خواننده امریکایی رو در فیلم بیوگرافی سر به راه‌هاش به تصویر کشید. فینیکس برای بازی در این فیلم شروع به مطالعه درس‌های موسیقی کرد و آواز خوندن رو یاد گرفت و در یک استودیو ضبط کار می‌کرد و علاوه بر اینها گیتار زدن رو هم آموزش دید. تمامی موسیقی‌های متن فیلم توسط خود فینیکس خونده و ضبط شده بود و نتیجه کار فراتر از انتظارات بود. سر به راه باش در گیشه 186 میلیون دلار فروش کرد و واکین برای دومین بار نامزد جایزه اسکار شد، اما این بار برای بهترین بازیگر نقش اول مرد. این بازیگر همچنین برنده جایزه گلدن گلوب بهترین بازیگر مرد فیلم موزیکال یا کمدی شد و در مراسم گرمی جایزه بهترین موسیقی متن تلفیقی رو دریافت کرد. بعد از بازی در این فیلم آقای واکین فینیکس به خاطر اعتیاد به الکل به مرکز توانبخشی میره. واقعیت اینه که ایشون بارها در مصاحبه‌اش اعلام کرده که من در طول پروژه ها تمام تلاش خودم رو انجام میدم و برای استراحت و آرامش نوشیدنی های الکلی میخورم. مدتی پس از بازگشت از مرکز توانبخشی اون درگیر یک تصادف رانندگی شد. جالب بدونید کسی که فینیکس رو از ماشین بیرون کشیده بود ورنر هرزاگ کارگردان آلمانی بود. در اواخر سال 2005 فینیکس به عنوان راوی در مستند ساکنان زمین حاضر شد. این مستند راجع به فروشگاه‌ها و پرورشگاه‌های حیوانات خانگی هستش و فینیکس جایزه بشردوستانه رو در جشنواره سن دیگو به دست آورد.
در سال 2007 این هنرپیشه در فیلم شب مال ماست نقش مدیر یک کلاب شبانه رو بازی کرد که سعی داره برادر و پدرش رو از دست مافیاهای آدمکش روسی نجات بده. واکین تهیه کننده این فیلم هم بود و شب مال ماست در جشنواره فیلم کن به نمایش در اومد و نقدهای متفاوتی رو دریافت کرد. در سال 2007 واکین فینیکس در فیلم جاده رزرو نقش پدری رو بازی میکنه که تمام فکر و ذهنش پیدا کردن قاتل پسرشه. جالب بدونید واکین با همبازیش مارک روفالو دوستان خوبی شدن و با هم زندگی میکردن. در سال 2008 فینیکس در فیلم دو عاشق بازی کرد و با گوینیس پالترو همبازی شد. در این فیلم اون نقش مرد تنهایی رو داشت که میخواد به زندگیش پایان بده. این فیلم در جشنواره فیلم کن سال 2008 به نمایش در اومد و نقدهای مثبتی دریافت کرد و بازی واکین مورد تحسین قرار گرفت. فینیکس در سال 2008 به طور غیرمنتظره اعلام کرد که میخواد از بازیگری کناره‌گیری بکنه و به دنبال فعالیت در زمینه موسیقی هیپ هاپ هستش. در همین سال 2008 فینیکس در برنامه دیوید لترمن حاضر شد تا برای فیلم دو عاشق تبلیغ بکنه. اون یک عینک دودی زد و با ریش بلند به این برنامه رفت و مدام آدامس می‌جوید و از برداشتن عینک دودیش خودداری کرد و تمام بینندگان رو تحت تاثیر قرار داد و این مصاحبه فینیکس رو بیش از هر زمان دیگه‌ای سر زبون‌ها انداخت. اما تمامی این کارهای فینیکس تبلیغ برای پروژه بعدیش بود. من هنوز اینجا هستم مستند زندگی واکین فینیکس بود که از اعلام بازنشستگیش از بازیگری تا تبدیل شدن اون به یک هنرمند هیپ هاپ رو به تصویر میکشید. کارگردان این مستند شوهر خواهر واکین یعنی کیسی افلک بود. در طول فیلمبرداری این فیلم فینیکس در انظار عمومی جوری ظاهر میشد که انگار واقعا شغل اون چیزی جز بازیگری هستش. فینیکس احتمال میداد که این فیلم با شکست روبرو بشه ولی اون میخواست یک کار متفاوت و غیرعادی انجام بده. این فیلم برای اولین بار در جشنواره ونیز اکران شد و نقدهای متفاوتی دریافت کرد. منتقدان نمیدونستن چرا اصلا چنین مستند عجیبی منتشر شده، اما مردم میخواستن بدونن که آیا این پایان کار فینیکس هستش یا نه. بعد از مستند من هنوز اینجا هستم واکین به مدت 2 سال در هیچ فیلمی بازی نکرد تا اینکه در سال 2011 در فیلم استاد به کارگردانی پل توماس اندرسون به ایفای نقش پرداخت. فینیکس نقش یک الکلی جانباز جنگ جهانی دوم رو بازی کرد و در این فیلم به واکین اجازه داده شد بداهه پردازی کنه. اون کاهش وزن داد و یک مدل راه رفتن برای شخصیت خودش طراحی کرد. استاد برای اولین بار در جشنواره ونیز 2012 به نمایش در اومد و فینیکس برنده جایزه جام ولپی بهترین بازیگر مرد در جشنواره ونیز شد. این فیلم در گیشه شکست خورد و فقط 28 میلیون دلار فروش کرد، اما تمامی منتقدین این فیلم و بازی واکین رو تحسین کردند. جالب بدونید که دنیل لیلیوس افسانه‌ای هم بازی واکین فینیکس رو ستایش کرد و اون رو شگفت‌انگیز میدونست. علاوه بر این فینیکس برای بار سوم نامزد جایزه اسکار شد و در مراسم گلدن گلوب و بفتا نامزد بهترین بازیگر شد که نتونست هیچ کنون از این جوایز رو به دست بیاره. خیلی ها اعتقاد داشتن که فیلم استاد اوج بازیگری آقای واکین فینیکس بوده و ایشون بیش از هر بازیگر دیگه‌ای سزاوار دریافت جایزه اسکار در اون سال بوده. در سال 2013 فینیکس در فیلم مهاجر بازی کرد و با ماریون کوتیار هم بازی شد. در همین سال اون در فیلم علمی تخیلی و رمانتیک هر به کارگردانی اسپایک جونز نقش آفرینی کرد. در این فیلم واکین نقش شخصی به نام تئودور رو بر عهده داره که درگیر رابطه عاشقانه با یک سیستم عامل هوشمند میشه. همبازی فینیکس در این فیلم رونی مارا بود که در اون دوران با هم ارتباط برقرار نکردن. بعد از پایان فیلمبرداری فیلم هر اونها از طریق ایمیل شروع به برقراری ارتباط کردن. فینیکس درباره این رابطه گفته بود اون تنها دختری بود که در اینترنت جستجو کردم. ما فقط دوست بودیم، دوستان ایمیلی. و البته این رابطه ایمیلی 3 سال طول کشید و بعدم با هم دیگه ازدواج کردن، اما در اون دوران اونها ترجیح دادن که روی کارشون تمرکز کنن. فیلم هر با نقدهای مثبت همراه بود و در گیشه 47 میلیون دلار فروش کرد و مثل همیشه بازی فینیکس مورد استقبال قرار گرفت.
اما در کمال نوآوری فینیکس نامزد دریافت جایزه اسکار نشد، ولی در مراسم گلدن گلوب نامزد جایزه بهترین بازیگر مرد شد که نتونست این جایزه رو به دست بیاره. در سال 2014 این هنرپیشه دوباره با پل توماس اندرسون همکاری کرد و در فیلم خباثت ذاتی نقش یک کارآگاه خصوصی رو بازی کرد که سعی داره به دوست دختر قبلیش در حل یک معمای جنایی کمک کنه. منتقدان فیلم رو تحسین کردن، اما بیشتر از اون بازی هنرپیشه های اون رو مورد ستایش قرار دادن. فینیکس به خاطر بازی فوق‌العاده‌اش پنجمین نامزدی جایزه گلدن گلوب رو به دست آورد. Continue this conversation someplace else. I've got a date. در سال 2015 اون راوی مستند وحدت بود و در همین سال در فیلم مرد بی منطق به کارگردانی وودی آلن بازی کرد. در این فیلم واکین با اما استون همبازی شد و نقش یک استاد فلسفه رو بازی کرد که دچار بحران هویتی شده. فینیکس شادابی وودی آلن کارگردان فیلم رو تحسین می‌کرد و امیدوار بود که بتونه مثل این کارگردان در سنین بالا روحیه خوبی داشته باشه. این فیلم در جشنواره کن به نمایش در اومد و نظر منتقدان رو جلب کرد و بازی فینیکس مثل همیشه مورد تحسین قرار گرفت. در سال 2017 اون در فیلم تو هرگز اینجا نبودی به ایفای نقش پرداخت و نقش یک مأمور سابق FBI رو بر عهده داشت. این فیلم برای اولین بار در جشنواره کن به نمایش در اومد و واکین فینیکس با رونی مارا دیده شدند و مشخص شد که اونها با هم در رابطه هستند. در سال 2018 رونی مارا و واکین فینیکس در فیلم مری مگدلین همبازی شد و نقش حضرت مسیح رو بر عهده گرفت. واکین درباره این فیلم گفته بود که به دنبال چیزی معنادار بودم و این فیلم نقدهای متفاوتی دریافت کرد. در این زمان واکین و رونی مارا با هم زندگی می‌کردن و این زوج سعی می‌کردن که زندگی عادی داشته باشن. در همین سال 2018 اون در فیلم نگران نباشید اون با پای پیاده زیاد دور نخواهد شد بازی کرد و نقش یک الکلی معلول رو بر عهده گرفت. این فیلم تونست نظر مثبت منتقدان رو جلب بکنه، اما با بودجه 3 میلیون دلاریش فقط 4 میلیون دلار فروش کرد. در همین سال اون در درام جنایی برادران سیسترز هم به نقش آفرینی پرداخت. اون همچنین در همین سال به عنوان راوی در مستند سلطه حضور پیدا کرد. حمایت از حیوانات فقط به مستندها ختم نشد و اون به سازمان‌های حامی حیوانات کمک‌های زیادی می‌کرد و سالها رژیم غذایی گیاهی خودش رو حفظ کرد و مرتباً در راهپیمایی‌های حقوق حیوانات شرکت می‌کنه. سال 2019 سالی موفقیت آمیز برای واکین فینیکس بود. این هنرپیشه در فیلم جوکر به کارگردانی تاد فیلیپس به ایفای نقش پرداخت که بازی و بداهه پردازی اون در این فیلم تونست تحسین منتقدین و تماشاگران رو به دست بیاره. در این فیلم واکین نقش آرتور فلک رو بازی میکنه که آرزوی تبدیل شدن به یک کمدین مشهور رو داره. این فیلم یک درام اجتماعی قوی بود با عناصری از یک تریلر که در مرکز اون یک آدم معمولی قرار داشت. جالب بدونید در ابتدا لئوناردو دیکاپریو برای نقش جوکر در نظر گرفته شده بود، اما تاد فیلیپس کارگردان سراغ واکین فینیکس رفت و اون رو متقاعد کرد که در این فیلم بازی کنه. واکین خنده‌های خودش در فیلم رو بر پایه خنده‌های عصبی و ناشی از بیماری برخی انسان‌ها در جهان واقعی شکل داد. اون به تماشای ویدیوی افرادی که چنین خنده‌هایی دارن نشست و اونها رو مورد بررسی قرار داد. این هنرپیشه بعد از کسب آمادگی لازم فیلیپس رو به خونه خودش دعوت کرد و با اینکه کارگردان میلی به تست گرفتن از خنده‌های اون نداشت، با چند خنده متفاوت در مقابل اون تست داد. اون در این فیلم 3 مدل خنده مختلف، خنده از سر شادی واقعی، خنده عادی مثل خنده‌های روزمره مردم و خنده‌های پر از درد رو به نمایش میذاره. طبق اکثر گزارش‌ها واکین فینیکس برای بازی در جوکر رژیم گرفت و 23 کیلوگرم کاهش وزن داشت و این کاهش وزن باعث شده بود تمرکزش رو از دست بده و حروف فیلمنامه جلوی چشمانش محو می‌شدن. فینیکس برخلاف عادت خودش در زمان ساخت بعضی فیلم‌ها برای بازی در نقش آرتور فلک به سراغ بازیگری متد نرفت و نه تنها در دوران فیلمبرداری وضعیت روحی خاصی نداشت، بلکه به محض پایان هر جلسه فیلمبرداری به شوخی و خنده با دیگران می‌پرداخت. اون گفته بود که پروسه ساخت این فیلم برایش سرگرم کننده و جذاب بوده. نکته مهم اینجا بود که واکین فینیکس با رابرت دنیرو درگیری‌های زیادی داشتن و در پشت صحنه فیلم جوکر اونها تقریباً هرگز با دیگه صحبت نمی‌کردن.
علت رخ دادن این اتفاق هم چیزی نبود جز اینکه دنیرو میگفت بهتره که قبل از ضبط هر سکانس همه بازیگرهای حاضر در اون سکانس دور هم جمع بشن و به روخونی فیلمنامه بپردازن. اما فینیکس هیچ میلی به شرکت در هیچ کدوم از این روخونی‌های جمعی نداشت و بارها با پیشنهاد اون مخالفت کرد. این هنرپیشه آموزش رقص دید و ویدیوهای رقصندگان معروف رو تماشا کرد. تلاش‌های واکین فینیکس بی‌نتیجه نموند و این فیلم مورد استقبال تماشاگران قرار گرفت. گرچه این بین کسانی هم بودن که اعتقاد داشتن این فیلم به خاطر خشونت‌هایی که داره نمایشش باید لغو بشه. جوکر یک موفقیت تجاری بود و با بودجه 55 میلیون دلاریش نزدیک به 1 میلیارد دلار فروش کرد. این فیلم جوایز زیادی مثل اسکار، گلدن گلوب و بفتا رو به دست آورد و واکین بالاخره تونست برای بازی در نقش جوکر جایزه اسکار بازیگری رو به دست بیاره. اون در طول سخنرانی احساسی خودش در مراسم اسکار درباره حمایت از حیوانات صحبت کرد و شعری از برادرش ریور رو خوند تا یاد اون رو زنده نگه داره. I wanna when he was 17, my brother wrote this lyric. He said, "Run to the rescue with love and peace will follow." Thank you. بعد از پایان فیلم جوکر اون به رژیم غذایی سابقش برگشت و وزنش رو افزایش داد. رونی مارا و واکین فینیکس در سال 2020 صاحب اولین فرزندشون شدن و اسمش رو به خاطر برادر واکین ریور گذاشتن. در سال 2021 اون در درام کامان نقش یک روزنامه‌نگار رو بازی کرد که مجبور میشه از خواهرزاده خودش مراقبت کنه. این فیلم رابطه بین نسل‌ها رو نشون میداد و تلاش‌های شخصیت‌های اصلی برای درک یکدیگر رو به تصویر می‌کشید. در سال 2023 فینیکس در کمدی سیاه و سورئال بو می‌ترسد به کارگردانی آری استر بازی کرد. در این فیلم اون نقش مردی رو بازی میکنه که دچار بیماری روانی پارانوید هستش که برای رسیدن به خونه مادرش با بزرگترین ترس‌هاش روبرو میشه. فیلم نقدهای مثبتی دریافت کرد و بازی واکین مورد تحسین قرار گرفت. در سال 2023 فینیکس در نقش ناپلئون ظاهر شد و برای بار دوم با ریدلی اسکات همکاری کرد. این فیلم بر اساس زندگی ناپلئون هستش که به قدرت رسیدن و رابطه اون با ملکه ژوزفین رو به تصویر میکشه. فینیکس هدف خودش رو از بازی در فیلم ناپلئون رو اینجوری عنوان میکنه: من تجربه باور نکردنی از کار کردن با ریدلی در گلادیاتور داشتم و میخواستم اون تجربه رو دوباره تکرار کنم. این فیلم در گیشه 200 میلیون دلار فروش کرد که مبلغ زیادی برای یک فیلم حماسی نبود، اما صحنه‌های نبرد این فیلم و بازی واکین مورد ستایش قرار گرفت. در سال 2024 قسمت دوم فیلم جوکر با نام جنون مشترک اکران شد. داستان فیلم 2 سال بعد از رویدادهای قسمت اول رخ میده که آرتور در تیمارستان وارد یک رابطه عاشقانه با دختری به نام هارلی میشه. این فیلم انتظارات رو برآورده نکرد و با بودجه 200 میلیون دلاریش حدود 204 میلیون دلار فروش کرد. یه نکته‌ای که درباره قسمت دوم فیلم جوکر وجود داره اینه که به نظر من این فیلم اونقدرها که رسانه‌ها و منتقدین بهش حمله کردن و نابودش کردن اونقدرها هم بد نبود به نظر من و من احساسم اینه که یک جریانی میخواست این فیلم دیده نشه، یک سری دستهای پشت پرده، حالا شاید بگید که آقا تو اهل تئوری توطئه هستی این داستانا، ولی من فیلم رو تماشا کردم و نمیگم فیلمش خیلی خوب بود ولی فیلم قابل احترامیه و نسبت به فیلم‌های زباله‌ای که اخیراً دیدیم خیلی بهتر بود، ولی چرا منتقدین اینجوری کردن رو نمیدونم. عملکرد فینیکس و لیدی گاگا، صحنه‌های موزیکال و طراحی صحنه مورد تحسین قرار گرفت، اما منتقدان نسبت فیلمنامه، شخصیت پردازی ضعیف و روند کند داستان و زمان طولانی فیلم انتقاد داشتند. در سال 2024 این بازیگر و رونی مارا دومین فرزندشون به دنیا اومد. رفقا پیشنهاد میکنم که ویدیو بیوگرافی کیلیان مورفی هم تماشا بکنید. لایک، کامنت حمایتی و سابسکرایب فراموش نشه. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.